این ماهواره بر قاصد است که امروز ماهواره نور را به فضا پرتاب کرد. ماهواره چند منظوره که کاربرد دفاعی هم دارد. ماهواره بر و ماهواره کاملا ایرانی که نیروی هوافضایی سپاه طراحی، ساخت و پرتاب اون را انجام داد. آنچه مشاهده می‌کنید لحظه پرتاب نخستین ماهواره نظامی سپاه پاسداران است. ماهواره‌ای که تو دقایق دیگر و با استقرار در مدار زمین مهر تاییدی بر اقتدار دفاعی جمهوری اسلامی ایران خواهد شد. تفاوتی با کارهای گذشته داره. پیشران اون در واقع از نوع ترکیبی سوخت مایع و جامد هست. طبیعتاً فقط ابرقدرت‌ها این توانمندی رو دارن، چند تا کشور بیشتر نیستن و بقیه مصرف کننده این فناوری هستن و امروز دستیابی به فضا و استفاده از فضا یک انتخاب نیست، یک ضرورت اجتناب ناپذیره و ما حتماً باید جایگاهمون رو در فضا به اصطلاح پیدا بکنیم. یا الله! فقط 510 ثانیه بعد از پرتاب ماهواره کاملا در مدار خود قرار گرفت و مستقر شد. از قول ما از آقا به واسطه پیام محبت آمیزشون تشکر کنیم. به پیام حضرت آقا امروز همین قرار گرفتن ماهواره در مدار زمین بود با موفقیت کامل. پرتاب موفقیت آمیز این ماهواره دو بُعد جدید از قدرت دفاعی ما رو ارتقا بخشید. اولا دستیابی به فناوری‌های فضایی برای رسیدن به توانمندی‌های برترساز برای یک نیروی دفاعی قدرتمند مثل سپاه پاسداران یک ضرورت. امروز ارتش‌های قدرتمند و پیشرفته دنیا بدون قرار گرفتن در فضا دارای نقشه دفاعی کامل و جامعی نیستند. اما نکته مهمتر اینه که ما در عرصه گسترش قلمرو توانمندی‌های اطلاعاتی راهبردی با استفاده از این موفقیت به یک جهش رسیدیم. ماهواره بر قاصد که امروز ماهواره نور را در مدار 425 کیلومتری زمین قرار داد، سه مرحله ایست و با سوخت ترکیبی جامد و مایع کار میکنند. اگرچه درباره این ماهواره جزئیات بیشتری ارائه نشده، اما قدرت‌های بزرگ بیشتر از بقیه میدانند که این ماهواره نقطه عطفی در قدرت دفاعی جمهوری اسلامی ایران خواهد بود.